سلام. در این قسمت میخوام یکی دیگه از ویدیوهای دکتر برگ رو ترجمه و تشریح کنم. این قسمت درباره سلامت کبد هست. دکتر برگ با بیش از 12 میلیون دنبال کننده در یوتیوب انگلیسیش یکی از اینفلوئنسرهای مشهور آمریکایی در حوزه تغذیه و سلامته. این ویدیو رو به این دلیل انتخاب کردم که خودم بعضی از مشکلاتی که تو این ویدیو بیان میشه رو داشتم. ولی الان شرایط کبدم بعد از توصیه دکتر برگ خیلی بهتره. البته جالبه که خود دکتر برگ هم مشکل کبد داشته و از تجربیاتش در این ویدیو صحبت میکنه. نکته جالبتر تو این ویدیو اینه که دکتر برگ در پایان از روش خودش که تغذیه سالم هست در برابر صنعت غذایی بیمار و پزشکی بیش از حد وابسته به دارو دفاع میکنه و اونها رو به چالش میکشه. دکتر برگ از مصاحبه خودش با یک بسکتبالیست حرفه‌ای حرف میزنه و نشون میده که تغذیه این ورزشکار چه مشکلاتی داشته و پزشکا چطور با تجویز دارو کمک چندانی بهش نمیکردن. پس این ویدیو رو تا آخر و با دقت گوش کنید، شاید براتون مفید باشه. خب بیش از این منتظرتون نگه نمیدارم و بریم سراغ اصل موضوع. مشکل کبد اینه که زمانی متوجه آسیبش میشید که دیگه خیلی دیر شده. چون اولین نشونه‌های مشکل کبد تقریباً هیچ نشونه واضحی نیست. خیلیا مرگ آهسته کبد رو تجربه میکنن. سلولای کبد چرب و ملتهب میشن و بعدش بافت‌های زخمی ایجاد میکنن که میتونن سلولهای کوچیک رو از بین ببرن. اما علتش چیه؟ این موضوع احتمالاً هم شوکت کنه و هم خیلی عصبانی. قراره درباره 7 نشونه ابتدایی آسیب کبدی صحبت کنم. این نشونه ها عجیبند و ممکنه لزوماً به کبد ارتباطشون ندید. اما خیلی مهمه که اونها رو بشناسیم. چون مشکل کبد اینه که وقتی میفهمی آسیب دیده که دیگه خیلی دیر شده. چون اولین نشونه های کبد همونطور که گفتم تقریباً هیچ نشونه ای نیست. نمیدونی چه خبره تا وقتی شاید 90% کبد تخریب شده. این روزها مشکلات کبدی اصلا مثل گذشته به دلیل الکل نیست. میتونم بگم اگه کبد چرب الکلی رو با کبد چرب غیر الکلی مقایسه کنیم، کبد چرب ناشی از الکل تقریباً 4% میشه که تقریباً 1/20 مشکلات کبدی غیر الکلیه. حالا قبل از اینکه به علت اصلی بپردازم، میخوام درباره این نشونه های اولیه و هشدار دهنده صحبت کنم. نشونه اول یه جور احساس پری یا سفتی یا حتی درد زیر قفسه سینه راست هست که بعضی وقتا میتونه به شونه راست یا حتی پایین دست و یا به پشت نزدیک کتف انتشار پیدا کنه. دکتر برگ اشاره میکنه که خودش در جوانیش این مشکل رو داشته و میگه نمیدونسته ریشه این مشکل چی بوده، ولی مشکل در واقع مشکل کبدش بوده. کبد ورم میکنه و فشار میاره به لوله های کوچیک که به کیسه صفرا وصلن. دکتر برگ یه زمانی فکر میکرده مشکل از کیسه صفراش هست، در حالی که واقعا کبدش بوده. چون کبد کنترل کیسه صفرا رو به عهده داره و کیسه صفرا فقط یه کیسه کوچیکه که مایعی به نام صفرا رو ذخیره و غلیظ میکنه که توسط کبد تولید میشه. صفرا در واقع به هضم چربی‌ها کمک میکنه. نکته جالب اینه که اون درد زیر قفسه راست و نزدیک به کبد از طریق یه عصب کوچیک به نام عصب فرنیک به سمت شونه راست میره. پس اینجا یه جور سفتی و گرفتگی احساس میکنید. مهم نیست چند بار و چقدر ماساژ میدید، همیشه سفت میمونه و بعضی وقتا میتونه به پشت و به سمت عضلات رمبوید نزدیک به کتف راست هم انتشار پیدا کنه. دکتر برگ هم مشکلش مربوط به کبد بوده. در نهایت این گرفتگی های عضله ممکنه روی مهره های گردن فشار بیارن و اونها رو به سمت راست بکشن. این تغییر باعث میشه که روی عصبی که از گردن به سمت دست و بازوی راست رفته فشار بیاد و باعث درد توی بازوی دست راست بشه. خیلی عجیبه، به همین دلیله که آسیب کبد نشونهای واضحی ندارن. به ذهن هم خطور نمیکنه که درد بازو و دست راست به خاطر کبد باشه. ممکنه فکر کنید که مشکل از گردن و گرفتگی عضله که با ماساژ خوب میشه، ولی ماساژ جواب نمیده. هیچ چیز مثل درمان اشتباه باعث نمیشه که مشکل همونجوری باقی بمونه.
اینجا دوست دارم از تجربه خودم به عنوان مترجم براتون بگم. جالبه که خود من هم این مشکل رو داشتم. یعنی برای مدت خیلی طولانی عضله دست راستم دچار گرفتگی بود و درد میکرد. من هم فکر میکردم که قدیم عضلاتم تو ورزش دچار گرفتگی شدن و درست ورزش نکردم و این دردها کهنه شدن. پیش فیزیوتراپ و ماساژور رفتم ولی فایده نداشت. تفنگ ماساژ، توپ ماساژ، هیچ کدوم فایده نداشتن. تا اینکه با ویدیوهای دکتر برگ آشنا شدم و فهمیدم که مشکل از کبد و اون لوله های چسبیده به کیسه صفرا هستند. خلاصه شروع کردم به توصیه‌های دکتر برگ عمل کنم و تغییر رو احساس کردم. حالا بریم سراغ نشونه دوم. نشونه دوم از دست دادن انرژیه. شاید احساس خستگی شدید نکنید، اما متوجه میشید که نمیتونید مدت زیادی ادامه بدید. انگار استقامتتون کم شده، مخصوصا وقتی ورزش میکنید یا خودتون رو تحت فشار میذارید، زودتر از چیزی که انتظار دارید خسته میشید. شاید حتی نیاز داشته باشید زودتر برید بخوابید چون اون انرژی و استقامتی که باید داشته باشید رو ندارید. ممکنه بعد از غذا هم احساس خستگی کنید. انرژیتون مدام بالا و پایین میره. این خستگی میتونه به ضعف هم منجر بشه. یعنی شادابی و قدرتتون رو از دست میدید. بعضی از اونهایی که مشکلات کبدی دارند حتی بلند شدن از روی صندلی هم براشون سخته. یا وقتی روی زمین نشستن بلند شدن براشون خیلی سخت‌تر از حد معمول میشه. نشونه سوم خارش توی نقاط مختلف بدنه. ممکنه این خارش توی کف پاها یا هر جای دیگه بدن اتفاق بیفته. این موضوع به دلیل برگشت نمک‌های صفراوی به بافت‌های بدنه. نشونه چهارم لکه‌های قرمز یا رگ‌های عنکبوتی روی پوست هست. این نشونه مربوط به سطح بالای استروژنه. عملکرد نادرست کبد میتونه به تجمع استروژن و بالا رفتن سطح اون در بدن منجر بشه. در مردها ممکنه بافت سینه اضافی ایجاد کنه و در زنها یه سری مشکلات دیگه که به افزایش استروژن مربوطه. سطح بالای استروژن برای بدن خوب نیست و میتونه حتی به سرطان منجر بشه. مردها وقتی سنشون بالا میره و کبدشون بیشتر آسیب میبینه، از اونجایی که استروژن بیشتری تولید میکنن، پوستشون نرمتر میشه. استروژن یه لایه نرم دور بدن خانم‌ها ایجاد میکنه. وقتی استروژن بیش از اندروژن بشه، موهای بدن شروع میکنن به ریزش. شاید به همین دلیله که مردهای مسن شروع به از دست دادن موهای پایینی پاهاشون میکنن و بعدش پوستشون خیلی نرم و براق میشه که معمولا نشون میده مشکل کبدی و تجمع استروژن دارن. نشونه پنجم مربوط به مشکلات تیروئیده. تیروئید برای فعال کردن هورمون‌های تیروئید به کبد وابسته است. وقتی کبد دچار مشکل میشه، تیروئید هم شروع به ضعیف شدن میکنه. این موضوع میتونه باعث علائم زیادی بشه، مثل خستگی، ریزش مو، کاهش انرژی، کلسترول بالا، خشک شدن پوست و خیلی چیزای دیگه. اما در اصل یه تیروئید کمکار رو تجربه میکنید. نشونه ششم کمبود ویتامین D هست. ممکنه از قبل کمبود ویتامین D داشته باشید، چون خیلی ها کمبود ویتامین D دارن. اما با آسیب کبدی این وضعیت خیلی بدتر میشه. چرا؟ چون وقتی ویتامین D رو از غذا مصرف میکنید یا قرص ویتامین D استفاده میکنید یا این ویتامین رو از طریق آفتاب میگیرید، این ویتامین ها وارد خون میشن و در نهایت از کلیه عبور میکنن و به ویتامین D3 فعال تبدیل میشه. چیزی که باید بدونید اینه که برای ذخیره و استفاده از ویتامین D به کبد نیاز داریم. اگه کبد نتونه اون پروتئینی که باید روی ویتامین D بذاره، کمبود ویتامین D پیدا میکنید. نوع خاصی از ویتامین D که کم میشه چیزی به نام 25 هیدروکسی ویتامین D هست. در واقع کبد کمک میکنه که ویتامین D به ویتامین D فعال تبدیل بشه. این همون نوع ویتامینیه که توی آزمایش خون بررسی میکنن. به همین دلیله که با وجود مصرف کلی ویتامین D و رفتن زیر آفتاب، بعضیا نمیتونن سطح ویتامین D شون رو بالا ببرن. چرا؟ چون کبدشون آسیب دیده. نشونه های مربوط به کمبود ویتامین D چی میتونن باشن؟ التهاب در قسمت‌های مختلف بدن اتفاق میفته، احتمالاً بیشتر در ناحیه پایین کمر،
اما میتونه در هر جایی از بدن اتفاق بیفته. سیستم ایمنی ضعیفتر میشه، ممکنه با مشکلات مربوط به کلسیم هم مواجه بشید یا مشکلاتی مثل اسپازم و گرفتگی عضلات و گره‌های عضلانی. همه اینا به ویتامین دی مربوط میشن و خیلی مهمن. ویتامین دی روی 10% کل ژن‌های بدن تاثیر میذاره. یعنی چیزی حدود 2500 ژن مختلف رو تو بدن تحت تاثیر قرار میده. نشونه هفتم این هست که ادرار تیره تر از چیزی که باید باشه میشه و یه بوی عجیبی پیدا میکنه. داخل پرانتز خودم به عنوان مترجم باید بگم مشکلات کبدی میتونن روی بوی ادرار تأثیر بذارن. کبد وظیفه داره سموم و مواد زائد بدن رو دفع کنه. اگه کبد درست کار نکنه نمیتونه سموم رو به خوبی پردازش و بیرون بده و این ممکنه باعث بشه که ادرار بوی بد یا غیر عادی پیدا کنه. حالا میخوام برم سراغ علت اصلی مشکل کبدی، چون در این مورد خیلی سوء تفاهم وجود داره. اگه به ویکیپیدیا نگاه کنید میگه این مسئله به این و اون موضوع مرتبطه و فقط کافیه روی کاهش وزن تمرکز کنید چون چاقی خطر بزرگیه یا همون حرفای همیشگی. همه اینا خیلی گیج کنندن. میخوام نشون بدم که علت واقعی بیماری‌های کبدی به طور کلی و نه فقط کبد چرب چیه. این مشکل به چاقی ربط داره، دیابت نوع 2 تأثیر داره، چیزی به نام سندرم متابولیک هم نقش داره. به بیان دیگه عواملی مثل قند خون بالا، کلسترول بالا، فشار خون بالا و چاقی همشون در بیماری کبد چرب غیر الکلی نقش دارن. اگه بخوام از اصطلاحات علمی استفاده کنم، قند خون بالا میشه هیپوگلیسیمی یا دیابت نوع 2، کلسترول بالا میشه هیپرکلسترولمی و فشار خون بالا میشه همون فشار خون اولیه. متاسفانه پزشکا داروهایی مثل متفورمین برای قند خون، لیپیتور برای کلسترول، لیزینوپریل برای فشار خون بالا تجویز میکنن و شاید یه ادرارآور مثل هیدروکلوروتیازید که خون رو رقیق کنه و شاید هم اوزمپیک که نام تجاری دارویی هست برای درمان دیابت نوع 2. همه این داروها و درمانها برای مردم عادی شدن متاسفانه. خیلی علمی هستند و خیلی عادی شدن و وقتی وارد بحث علت بشیم همیشه این ارتباطات و عوامل خطر که گفته شد به مشکل کبدی ارتباط داده میشن و دلیلی که درمان میشید همین داروهاست. نکته مهم ویدیو دکتر برگ اینجاست. او معتقده که یه قدم بریم عقب و ببینیم که بیماری‌هایی مثل دیابت نوع 2، چاقی، کلسترول بالا، فشار خون بالا که به بیماری‌های کبد مرتبط هستند چرا در قدم اول اتفاق میافتند. او معتقده که علت اصلی شکر، نشاسته که همون شکره و روغن‌های دانه‌ای و گیاهی هستند. این سه تا مواد غذایی علت اصلی هستند و حتی علت اصلی ترش شرکت‌های بزرگ هستن که مشاوران تغذیه رو تامین مالی میکنن و رابطه خیلی نزدیکی با سازمان‌های غذا و دارو دارن. دکتر برگ تعریف میکنه که اخیراً یه مصاحبه با یه تاثیرگذار یا اینفلوئنسر معروف توی تیک تاک و اینستاگرام داشته، یه بسکتبالیست فوق‌العاده که فقط 22 سالشه. باهاش مصاحبه کرده تا ببینه میتونه رژیم غذاییش رو تغییر بده و عملکردش رو بهتر کنه یا نه. فهمیده که از فست فود مثل مکدونالدز استفاده میکنه، برای صبحانه پنکیک با شربت میخوره. ازش پرسیده مشکلی با سلامتش داره؟ او گفته یه کمی احساس خستگی میکنه و شبها خوب نمیخوابه. بعدش گفته کلسترول بالایی داره و دکترش میخواد براش داروهای استاتین که به کاهش کلسترول کمک میکنه تجویز کنه تا کلسترولش رو بیاره پایین. اون فقط 22 سالشه. مصرف این داروها برای جوان 22 ساله فاجعه است. بله، دکتر این ورزشکار یه نکته کوچیک رو جا انداخته. اینکه این آدم چی میخوره. پس چرا رژیم غذاییش رو تغییر ندیم؟ خیلی از جوونا چون اضافه وزن ندارن فکر میکنن میتونن هر غذایی مصرف کنن. اما این باعث خیلی از مشکلات دیگه میشه. اگه یه جوون 22 ساله رو مجبور به استفاده از داروهای استاتین کنن، اول از همه باعث میشه که مشکلات عضلانی پیدا بکنه. تأثیر روی انرژی بدن و عملکرد شناختی و ذهنی که بماند به کنار و حتی تستوسترون هم تحت تأثیر قرار میگیره چون ماده خام برای تستوسترون
کلستروله و اونا دارن با این دارو جلوش رو میگیرن. واقعا چه اتفاقی داره میافته؟ ما داریم یه علت بزرگ رو که تغذیه نامناسب هست نادیده میگیریم. صنعت بزرگ غذایی مسئول این مسئله است، اما این مسئله عادی شده و پنهان مونده. من و تو دستگاه خودپرداز برای صنعت غذایی و صنعت داروسازی هستیم. دکتر برگ گله میکنه که به عنوان یه پزشک تقلبی شناخته میشه چون داره چیزهایی مثل رژیم غذایی کتو رو پیشنهاد میکنه که اساسا مردم رو به مصرف کمتر شکر، نشاسته و روغنهای گیاهی و دانه‌ای مثل روغن سویا، آفتابگردان و روغن کانولا تشویق میکنه. این افراد شک و تردید تو ذهن مردم میذارن که خب رژیم کتو شاید در ابتدا باعث کاهش وزن بشه، اما نمیدونیم تأثیرات بلند مدتش چیه. این یک کمپین اطلاعات غلطه. رژیم کتو راه درستیه. به همین دلیله که گاهی چیزهای بدی درباره کتو میشنوید و بعدش گاهی میشنویم که میگن خب دکتر برگ یه پزشک واقعی نیست. درسته. پزشکی که داروهای علمی تجویز میکنه، تشخیص درست میده، درمان درست میکنه و فقط برای مردم دارو مینویسه، بله اینها نیست. دکتر برگ میگه که نمیخواد این کارو بکنه، هیچ وقت نمیخواسته این کارو بکنه. پس هر چی میخوان بذار بگن. دکتر برگ میگه که من به این توصیه هام ادامه میدم تا مردم از این 3 ماده غذایی دوری کنن و نتیجه این میشه که خیلی از این نشانه ها و در نهایت مشکل کبد رو برطرف میکنن. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه بودید. اگه ویدیو اطلاعات مفیدی براتون داشت، لایک و به اشتراک گذاشتن رو فراموش نکنید. تأثیری که لایک و به اشتراک گذاشتن داره این هست که الگوریتم یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری پیشنهاد میده که شاید بتونه براشون مفید باشه. روزتون خوش.